سلام و وقت بخیر. با یکی دیگه ویدیوهای مجتمع پل در خدمتتون هستیم. این بار با مشکل صدا در آیفون 7. همونجوری که میبینید این دستگاه صدای ارسال و دریافت نداره و دکمه مربوط به بلندگو یا اسپیکر دستگاه هم غیر فعال شده و امکان انتخابش وجود نداره. همونطور که میبینید من دستگاه رو باز کردم. میریم برای مرحله خارج کردن مینبورد و مینبورد رو از داخل فریم خارج میکنیم و میریم سراغ آیسی صوت دستگاه. آیسی صوت دستگاه تو قسمت بالا زیر پوشش بالایی وجود داره با استفاده از یک وسیله ایمپتیز مثل پن. آیسی صوت توی این قسمت وجود داره و آیسی که باید مورد رفع قلمردگی قرار بگیره این آیسیه. میرم برای انجام مراحل رفع قلمردگی. اون تا قبلش حتما از چسب حرارتی و آیل حرارت استفاده میکنم برای اینکه حرارت و قسمت‌های دیگه روی مینبوردم وارد نشه و آسیب به قسمت دیگه نرسه. میرم برای مرحله بعدی، یعنی رفع قلمردگی. تو مرحله اول پس مقداری خمیر فلکسی رو پایه های آیسیم قرار میدم، دور آیسیم قرار میدم که بعد از ذوب شدن به پایه های کف آیسی برسه. که حرارت دید و آیسیتون حالت ذوب شدن پایه ها رو به دست آورد، اجازه بدید خنک بشه و دوباره بردتون رو مورد بررسی قرار بدیم تا ببینیم که آیا شرایط مجدد کارکرد رو داره یا اینکه نیاز به تعویض آیسی داره و حتما باید آیسی قطعه آیسی روی آیسی صوت دستگاه تعویض بشه یا نه. تو مرحله بعد من میام برای سرویس کردن میبردم. و همونطوری که میبینید بلندگوی دستگاه فعال شده، صدای قسمت بالایی دستگاه به وضوح شنیده میشه. 1 2 3 1 2 3 میکروفون دستگاه به درستی فعال.